هلو everybody، چطورین بچه‌ها؟ خوش اومدین به این ویدیو از کانال یوتیوب میلاد ولف داش دیولپمنت. اومدیم تو این ویدیو چیکار کنیم بچه‌ها؟ اومدم بهتون یاد بدم این NPC که توی مپ هستن یا دارن راه میرن، به قول معروف همین باتایی که دارن راه میرن و انسانا. من همه را از اومدم اینجا بتونم بهتون یاد بدم که مدیریتش کنید. پس قبل از این ویدیو لایک، کامنت، ساب یاد نره. این ویدیو هم فقط ترجمه واسه ES6 نیست، واسه کیوبی کوره و ES6. منم دارم روی کیوبی کور کار میکنم، پس هیچ فرقی نداره. لایک، کامنت، ساب یاد نره. عشق منی میبینم. فعلا بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. میبینید ما توی یه مپیم که الان هر چی کاراکتر هست، حتی پلیسامون همه ازم هستن. حالا من میخوام بیام اینا رو همه ازم پاک کنم و بعد بیام همه ازم منیج کنم، مدیریتشون کنم. توی کیوبی کورم طرز مدیریت کردنش توی یه شورت ویدیو براتون گذاشتم. میای چی کار میکنید؟ در بیس کار من بعد یه سورسی بسازم واسش که بتونم این کارا رو داخلش انجام بدم. پس میام توی فولدر سرورم، میام اینجا و نیو فولدر میسازم به نام میلاد ولف NPC. من میام اینو اینجا مینویسم. وقتی که من اینو اینجا مینویسم یه fx manifest نیاز دارم طبق معمول. واسه چی؟ واسه اینکه من بتونم سورس هم به شکل کامل نشون بدم به سرورم. fx manifest.lua اینو من اینجا میسازم. حالا بازش میکنم. وقتی که من بازش کنم یه fx engine میزنم. این گزینه رو من توی شورت ویدیو بهتون یاد دادم که بتونیم یه سورس کامل سریعا بسازیم. شما همه این آموزش سورس ساختن رو بهتون یاد دادم. یک کلاینت سایت داریم. حالا چرا کلاینت سایت؟ به دلیل اینکه کلاینت سایتمون ما میخوایم واسه هر یه پلیر جداگونه این اتفاق بیفته. یه کلاینت جداگونه میزنم، میام اسم سورس که دارم و اینجا وارد میکنم، client.lua. اینو من اینجا زدم. الان یعنی که من سورسم تک میشه. میام یه نیو تکست هم میسازم به نام client.lua. اینم من اینجا میسازم و میام داخلش بازش میکنم. حالا ما به چی نیاز داریم؟ ما به این نیاز داریم که بتونیم یه رویدادی رو اینجا بسازیم. میام چیکار میکنم؟ میام اینستام citizen .creator، اینجا اینو میزنم، اینجا مینویسم function، یه پرانتز هم بازو وصل میکنم و این پرانتز آخرم میارم و یه اندم اینجا میزنم. من الان اومدم اینو چرا ساختم؟ واسه این ساختم که بتونیم یه رویدادی رو ما اینجا بذاریم که داخلش کد بزنیم. میام داخلش یه وایلی رو ایجاد میکنم. چرا؟ چون که من میخوام دائما در حال تکرار باشه. یه ویدیو درباره وایل به صورت کامل ساخته بودم که تو یوتیوب هست، این بالا هم لینکش میاد. میام من از این وایل استفاده میکنم اینجا و روی این وایل من میخونم زده وایل در صورتی که روشن بود دو انجام بده، دائما بیا این چرخ رو تکرار کن تا موقعی که من دکمه استاپتو بزنم. حالا اگه که این وایل به صورت دائم تکرار بشه از یوزیج سی پی یو اینا میکشه و آروم آروم گیم کرش میکنه. فقط این که ما باید یه تایمی هم براش بذاریم که راحت تر بتونه این کار انجام بشه. میام براش می‌نویسم چی؟ citizen.wait. اینو من براش اینجا می‌نویسم. حالا یه عدد به صورت میلی ثانیه میخواد، من 0 میذارم واسه اینکه فقط من این ویتو اینجا نوشته باشم که سرور من کرش نکنه. ما الان به چی نیاز داریم؟ به این ما نیاز داریم که بریم داخل فایل نیتیومون. میایم ما داخلش و میایم سعی می‌کنیم ببینیم بعد چیکار بکنیم. خب ما در بیس کار ما چیا رو نیاز داریم پاک کنیم؟ پلیسا رو. میایم واسه ماشین پلیسامون اینا ما میایم چیکار می‌کنیم؟ نیستم کاپس. ببینیم مثلا درباره کاپس چیا داره. یه set create random کاپس داره که به صورت بولیان اینجا هم زده که من میتونم به صورت فالس یا ترو من میتونم اینا روشن خاموشش کنم. یه کپیش میکنم، میام اینجا میزنم و میام اینجا من اینو مینویسم فالس، یعنی اینکه پلیسای رندوم واسه من اسپان نکنه. میام پایین تر یه نست کریت رندوم کاپس داریم. توی موقعیت‌های سناریوی پلیسا میخوای آیا اینا اسپان بشن یا نه. مثل اینکه مثلا شما میرید بانک میزنید، میخوای این بخواد اسپان شه یا خیر. میام من اینو کپیش میکنم، میام اینجا یه پرانتزم بازو وصل میکنم، می‌نویسم براش فالس. دوباره یه اینتر میزنم، دوباره میام بعدی یه دونه بعدی از set create random cup on scenarios. اینم دوباره همونه که میام اینم کپی میکنم میذارم اینجا، می‌نویسم فالس. خب من کامل همه پلیسامو با هم یه پاک کردم. حالا نیاز به چی دارم؟ دیدید بعضی وقتا میرید توی مپی صدای آژیر پلیس میاد، من باید اونو پاکش کنم. میام چیکار میکنم؟ از سایرن استفاده میکنم. سایرن میشه چی؟ آژیر ماشین پلیسا بهش میگن سایرن. میام اینجا داره که یه سری چیزاشو میام میخونم همه رو ازم، ببینم چیا داره. دیستنت کار سایرنز. میام اینم یه کپی میکنم، اینم به صورت بولیانه، میام یه پرانتزم بازو وصل میکنم، میزنم فالس. من وقتی که اینو میزنم یعنی که کامل همه سیستم‌های پلیس من همه ازم پاک. من نیازی به تست این ندارم چون که من پلیس نمیبینم توی من. میام سراغ بعدی، این که من بخوام بیام این ماشینایی که اینجا اسپان میشه و پدایی که دارن اینجا راه میرن رو بخوام آفشون کنم. میام اینجا، میام داخل نیتیوم، میرسم set ped
دستینی میام اینجا زده که تعداد پدارا میخواد چه شکلی باشه. اگه شما 2 تا 0 بذارید اینجاش که زده نامبر 2 تا 0 بذارید یعنی که به شما نمیخواد اسپان بشن. اگه بزنید 1 یعنی همشون اسپان میشن. من میام اینم یه کپی میکنم میذارمش اینجا، یه پرزن باز وصل میکنم میذارم 0.0. الان من باید پلیرایی پیدایی که دارن دور و برم راه میرن پاک بشن. میام یه رفرش اینجا میزنم، سورسم پیدا بشه، مینویسم استارت میلاد ولف NPC. من اومدم اینو استارتش کردم. الان NPC دور من پیاده روی نمیکنه به هیچ عنوان. حالا من باید بیام ماشین و موتورای توی مپ من باید بیام آفشون کنم. واسه این کار من میام چیکار میکنم؟ میام ماشینایی که رندوم اسپان میشن رو پاک میکنم. میزنم چی؟ میزنم set random vehicle. میام اینو میزنم و اینو کپیش میکنم از اینجا و به صورت نام برم هست. میزنم اینجا یه پرزن بازو بسته میکنم و می‌نویسم 0.0. حالا که من اینو ریستش میدم تعداد ماشینایی که میان اسپان میشن کمتر میشه. چرا؟ حالا باید بیام تیکه که حتی ماشینایی که پارک شدن حتی من باید بیام آفشون کنم. میام اینجا و دوباره من اینجا میزنم set parked vehicle. این مال ماشینایی که پارک میکنن یه جا. میام اینم من اینجا میزنم و یه پرسم بازو وصل میکنم دوباره 0.0. میام من دوباره اینجا میزنم و الان ماشینایی که دیگه پارک میشنم دیگه به هیچ عنوان در حال حاضر اسپان نمیشن. فقط اسپان میشن ولی مثلا همونه که از قدیم اسپان بودن دیگه. الان حتی ماشینایی هم که اینجا دارن راه میرن عملا کم شدن، نمیشه زیاد 0.0 هم حتی کرد. میام سراغ این یعنی این که میخوای چقدر ترافیک باشه توی مپت. من میام اینم دوباره میزنم اینم میزنمش 0.0 و میام سراغ بعدی چیه؟ بعدی حالا الان مقدار ترافیک هم من توی مپم کم کردم. حالا پدایی که سناریو دارن اونا رو من میخوام همه رو ازم پاک کنم. میام چیکار میکنم؟ سناریو پد مولتیپلییر آنس. این میام من اینجا میزنم و جلوش 2 تا 0 میزنم. چرا؟ چون که یکشون این اولی است یکشون هم دومی است. میام اینجا من میزنم نمال پدایی که یه جا وای میسم و تکون نمیخوره 0.0 یه چیز 0.0 دوباره. اینم من اینجا زدم. الان فقط میمونه یه دونه قایقایی که رندوم اسپان میشن و این ماشینای 100 ماشینای زباله بر. میام اینجا چیو میزنم رندوم که هم زدم. یه بوت ما اینجا داریم که تاگل داره به صورت فالس و تو رو کار میکنه. فالسش میکنم اینجا. دوباره میام اینجا set random trains که نه set garbage trucks هم هست که مال ماشیناییه که زباله میان میبرن. اینم من میام اینجا میزنم و می‌نویسم فالس. خب این شد از اینکه من بخوام حالا اینا رو همه رو ازم پاک کنم. حالا در نهایت من باید چی کار کنم؟ الان من اینا رو پاک کردم. الان مپ تقریبا خالی شده. اوکی، به جز چیزایی که از قبل بودن الان دیگه اسپان نمیشن جدید. حالا میمونه چی؟ میمونه این که من میخوام یه کاری بکنم پلیر من هر جایی که میره یه محدوده دورش هر چی کاراکتر و هر چی ماشین هست پاک شه. میام چیکار میکنم براش؟ میام داخل خود سورسم و چند تا اینتر میزنم. میام اینجا یه لوکال براش میسازم، لوکال x y z. چرا؟ چون که من میخوام منطقه‌ای که پلیرم هست داشته باشه. یه پرسم توش باز میکنم table dot on get entity coords. entity هم مینویسم براش player pet id. میام من اینجا میزنم واسه اینکه بتونم موقعیت x y z پلیر منو همه رو ازم بگیره. میام من چیکار؟ clear area of vehicle. سر اینکه یه منطقه‌ای که ما هستیم و ماشینایی که داخلشن همه ازم پاک بشن. میام من یه کپی میزنم و پیستش و مینویسم x دوباره یه دونه y دوباره یه دونه z و یه دونه 1000 هم اینجا مینویسم. واسه چی؟ واسه ریدیوسش یه x داریم یه y داریم و یه z داریم که نوشتم. ریدیوسش رو میزنم 1000 یعنی که توی 1000 متر دورمون بخواد اینا رو پاک کنه همه رو و یه p4 که همه رو ازم من براشون فالس میزنم. میام من همه اینا رو ازم میزنم و میام پوینتر. حالا ما پوینتر ما چی رو داریم؟ من اینو دارم که بخوام بشینم ماشینایی که اینجا میان جنریت شن یا ساخته میشن بخوام پاکش کنم. شکلی من میزنم remove from generators in area. من میام اینجا من اینو میزنم یه پرزم دورش باز کنم. میام به ترتیب زده x1 y1 z1 x2 y2 z2 و در نهایت هم unk نمیدونم یعنی چه. من تا اینجاشو میزنم. حالا ما میام اینجا ما سورسمون رو یه ریستش میدیم. وقتی که ما ریست میدیم من که بیام اینجا 99% ماشینایی که ما اینجا داریم همه ازم پاک میشن. این میشه کل سیستمش. سورسش به صورت کامل توی دیسکریپشن میذارم براتون.
و آموزش کانفیگ روی کیوبیک کارش هم به صورت کامل براتون میذارم. لایک، کامنت، ساب یاد نره. این ویدیو جهت آموزشه. دوباره میگم واسه ESX فقط نیست، واسه کیوبیک کارم هست. میبینم توی ویدیوی بعدی. واسابلاد واسابی چش دافه سبز سره واسابی پول خلاف کردم 2 تا لاماری 2 سال زندگی میکردم تو استانبول قاچاقی رپ هم شده برات